به خاطر غرور و خودخواهی خودش منو کتک زد. فقط به من نه، به بچه‌ای که قرار بود دنیا بیادم ظلم کرد. تو اشتباه نکردی، تو گناه کردی. منو بردی اونجا و دور انداختی. حتی زندگی ما، همه چیزم ازم گرفتی. دایی جان یه لحظه به حرفم گوش بده خواهش می‌کنم. همین لحظه از خونم گم شو بیرون. من کجا این برم؟ دیگه مشکل من نیست، این مشکل توه. قبل از اینکه دستم دایی بود بلند شه، دایی از جان، اینجا گم خواهش شو می‌کنم. بیرون. دایی از جان. اینجا برو بیرون. دایی جان به حرفم گوش برو بده بیرون. خواهش میکنم آروم باش دیگه دایی جان. پشت سرت هم نگاه نکن. دایی خواهش تو میکنم. نمیگم گم شو دایی بیرون. من اشتباه کردم. بیرون. دایی برو بهم گوش بیرون. بده خواهش میکنم. برو بیرون. دایی